ابو محمد الیاس ابن یوسف ابن زکی موعید، متخلص به نام نظامی، شاعر و متفکر بزرگ، بنیادگذار مکتب خمسه‌نویسی می باشد. او سال 1141 در شهر گنجه تولد یافته است. گنجه آن وقت مرکز آذربایجان شمالی بوده شهر بزرگ و ترقی کرده حساب می یافت. یک گروه ادیبان و دانشمندان در آنجا جمع آمده بودند. موافق معلومات بسیار منبع‌های تاریخی و ادبی، اجداد پدری نظامی گنجوی از اهل قوم ایران بودند. مادر شاعر از دهات اطراف گنجه و به قول خود شاعر رئیسه کرد بود. پدر نظامی گنجوی و اجداد او از اهل علم بودند. شاعر در خردسالی از پدر و مادر محروم گشت. تربیه و سرپرستی او را تقوایش خواجه عمر بر عهده گرفت. تحصیلش پورا در زادگاهش گذشته است. در آموختن علم‌های